ببینه؟ مرگ این دادر باید هر دلی سنگ را آب کنه. در سین 19 سالگی بهترین لحظه حیات، لحظه که گلی نو شکفته است. ببین شهر باید شهر ماشین شیسته و سوی خانه عروسش برود، اما متاسفانه امروز بسان سفید و سینه چاک و جسم افکار و خانه او را پیدا است. اگر ما از این عبرت نگیریم چی چیز باره دیگر ما السلام علیکم برادر عزیز، امیدوارم که خوب هستین، ساخت سلامت هستین. برادر عزیز، اپا و خواهرها چخیر که دیدین نورده این سه برادری که گذشته شدن، یکتش از مومینا بود دستای برادر ما در مراجعت کرد که مقصد همین خیل اینا امروز سفر که اگه رفتگیان انشالله خدا خواهد که پگاه ها دوجا میرسن که وقتی که رسیدن انشالله با ما نوار نو میپرتون تماشا میکنیم. برادر عزیز، برادر عزیز چی گفتنی هم الهی مهربان رحمت مغفرت شون کنه، خداوند صبر جمیل به خانواده شون، الهی مهربان خانواده این سه برادر. برادر عزیز فراموش نکنین که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمود که هر شخصی که در این دنیا گذاشته می شود، یعنی که در غریبی از پس رزق روزی فرزندوش، از پس رزق روزی پدر مادرش، انشالله که وای شهید است. و همون خاطر برادرها کوشش کنین، برادرایی که گرانیت میرین، اپا و خواهرایی که گرانیت میرین، والله قسم هر یک بنده، هر یک انسان چشنده مرگ است. میخواهی نمیخواهی تا مرگ میچشی. خود پیر خود یوش کی گفت که این بچه اکوی 21 ساله 22 ساله مثل خود 30 ساله گذشته میشه؟ کی گفت؟ هیچ که نمیگه. در مرگ یگان کس страховка نداره، یگان ذات، هیچ انسان страховка نداره که من نمیمیرم. ابی خلاص این سخنهای ما کی در داخل داره؟ نمو برادرایی که شما برادرین، رمضان نمیگین، هیچی نمیگین، در نمو تا مادر پدر تمام چیز دشنو میکنین. من شما را میگم که من الحمدلله از سال 2017 در همین ساحه‌ام، از سال 2017 الحمدلله پوازموجنس در خدمت برادرای تاجیکم، خود ازبک، خود لوبای نمودش الحمدلله ایستادگیم. اینه که الحمدلله از یگام رو به گرفتگی نیستم، از یگامتش الحمدلله. کمیش که اومدگی ای گرفتگی بردگی مای یگام پیاله چایم دادگی ای خش بهارش کمی دادگی نیست هیچی. به همون خاطر برادرها والله قسم با میگم تون که این سه شخصیتی که گذشته شید، اینا باید از چشم شما دور نشود که یا امروز میمریم یا پگه میمریم. به همون خاطر برادرها هر شخصی که در کار خیریوی ای، هر شخصی که راهی پرویل ندهی لطفی اون نبروین. من در بر برادراتون، من در بر جوان مردا، من در بر نیخل شهیدا، من در بر نیخل شیر بچه ها چخ بستن نکنین، سر ره نگیرین. این سری ره گیری فقط در تاجیک ما، در یگان کسی دیگر نیست. به همون خاطر برادر عزیز من موندمش نم بیچاره خیلی گذشته شدن، نکه نصیب تقدیر های. برادرها رمضان انشالله دستگیریشون کنین، یاردمشون کنین. نو دو برادر دیگه شکو ما نمیدونم کی هستن کی نیستن، مقصد برادر عزیز در کانالاتون پخش کنین تا اینه برادرها هستن. برادرها زنگ زنین کارتهای خودشون های اینا ما را ایدین از زنگ زیستنده که همین خیلی کارش من کورسی بدم راستیگه به همین خیلی شیدگی بدن، نه که نمیدونستیم که کی بدن چی بدن از کجا بدن، ده تلگهش نمیدونم از کجا هستن و نه برادرای ما هن، برادرای ما و شما هن. به همون خاطر برادر جانا دستگیریشون کنه در این ماه مبارک انشالله به هم رای خدا اجر کنه به نام پروردگار که پدر مادر ای بزار ای دستگیری ما های باور کنین نه مجبورن. فرزند شیرینی که کلانش میکنی تو اینجا رو میورش میرسونیش،
اینا هم یک سنجشی از جانب پروردگار. الله میگه که ما تو را با مولت میسنجم، با فرزندت میسنجم، با زنت میسنجم، با پدر مادرت میسنجم، با تمام چیز میسنجد. با همون خاطر هر یک انسان چشنده مرگ است. برای که دستگیری میکنین خوش به حالتون. الله در عمر جانتون برکت بده. خداوند در کسب کارتون، در مال ملکتون برکت بده. برادرایی که دستگیری کنه میتونین حد اقل پروسه نوار پهن کنین. در شما سطح بچه‌های خوش رو نگاه کنین. من پسیل کمی مونم در تلگرام. برادر عزیز بدونین ببینینشون. بعدا با ویدیویش که مقصد روش میتونه بعد میگیرمش با کامیدر که مقصد اینترست هم برای میدونم که بسیار جهود پهن میکنن، بسیار جهود نه اوج پهنش کردگیان. و همون خاطر برادرایی که پهن میکنن خواهش میکنم اگر که پهن کی کردن با کارتای همین برادرها رامونن بسیار خوب میشوه که در حال خود که ثمره در اولوی دنیا از اوجا آوردن بودنشون خیر از خود میشوه برادرها. اینا همون برادرای میدونن که در همین کارا رفتگی اشتراک کردگیان. خدا نگهبانتون باشه. الله مهربان این پدر مادرها را صبر جمیل بده در این ماه مبارک. ان شاء الله با امر خدا اگر که همین نواری ما به شما برسه، ای پدر مادرایی که فرزنداتون در این روز مبارک، در این ماه مبارک، در این ماه خیر وقتی که گذشته میشوه شما زخی نکنین، شما خوشحال شین، در حق فرزنداتون دعای نکنین و شخصانی که فرزنداتون در قید حیات هستن این برای ما را یک درس عبرت است که زنگ بزنین بگین که این هم بچه ها گذشته شدن، فقط گذشته میشه، روز دیگر نوبتی ما های، ما هم سر رول دایم، روز دیگر نوبتی ما های. با اون خاطر برادر عزیز بیاین یک مش بشیم، بیاین یک جا بشیم، بیاین برادرای ما بیچاره ها نگاه کنید چقدر این قدر عذاب ده، بالای این قدر عذاب با این خیلی مصیبت ها با سرمون میاد. الحمدلله الحمدلله الله بهترین بنده دوستورشه مصیبت ها با سرش میاره. گپ زیاد نکنیم. خدا نگهبانتون باشه. برادر عزیز دستگیریش کنین بهت خوب میشه. خدا نگهبانتون. در نمرش زنگ بزنین. نمرش در هم زبربنک هست، هم تبش میگن تینکوف نود دیگریش. من درست دیگه بخوام کارتورا سرفروش نمیرم. برادر عزیز زنگ بزنین، پرسون کنین، بپرسین که کو همی اینمی نمیدونم خدا زاده میگنم، بدبخت میگن، چیزی که میگنم نمیگنم بگن همین انسان سوم گرفت یا نگرفت. بپرسین، پرسونشین، گمانی بد نکنین. من از اون زوتو نیستم. من الحمدلله چشم سیره برادر عزیز. من خودم یاردم میکنم، دستگیری میکنم. خدا نگهبانتون باشه.